دوستان عزیز، خانم ها و آقایان، خواهران و برادران، به همه شما خوش آمد میگویم. سر تعظیم فرود میآورم در برابر قیام پرشکوه ملت ایران و شجاعت و فداکاری قیام آفرینان برای کسب آزادی و دموکراسی. سلام‌های بی‌پایان ما به هزاران نفری که به خاطر ایستادگی در برابر خامنه‌ای روانه سیاه‌چال‌ها شدند و درودهای ما به شهیدان قیام، به جوانان و نوجوانان معصومی که زیر شکنجه جان باختند و همه آنهایی که قهرمانانه مقاومت می‌کنند. باید بگویم که با همه وجود با شما مادران و پدرانی همدرد هستم که این روزها در سوگ فرزندان و جگرگوشه هایتان اشک می‌ریزید. همدل و همراه هم با شما زنان و مردانی که در سوز و سرما پشت در زندانها در جستجوی فرزندانتان هستید. با همه این لحظات و این دردها و رنجها همه آشنا هستیم. لحظات بیتابی و بیخبری از خواهران و برادرانمان در زیر شکنجه، لحظه های بهت و بیقراری از شنیدن خبر اعدام و شهادت یارانمان و لحظه های پرشور قیام و خیزش که وصف ناپذیر است. حضور شما در مراسم خاکسپاری شهیدان قیام هر ناظری را که آن صحنه‌ها را دید تکان داد. باشد که صفوف خود در این اجتماعات را هرچه طولانی‌تر و هرچه فشرده‌تر سازید تا آخوندها بدانند تا سرنگونی رژیمشان جوشش این خونها ادامه خواهد یافت. و همچنین میخواهم از اینجا قدردانی کنم از مردم ایران، از دانش آموزان، دانشجویان، دختران، پسران، مادران، پدران و به ویژه زنان و تمام هموطنانم که شرف ایران و ایرانی را در چشم مردم جهان بالا و بالاتر بردند. آری، به همه شما درود میفرستم که با قیامتان و فدای فرزندانتان و گذشتن از جان و مال و زندگیتان به این رژیم ضد بشری نگفتید. بی تردید همه با هم تا سرنگونی این رژیم سراپا فاسد و جنایت پیش می رویم و پیروزی از آن شماست. پس به یاد همه شهیدان و برای تقدیر از همه قیام کنندگان 1 دقیقه کف میزنیم. دوستان عزیز، قیامی که از 7 دی در ایران آغاز شد با سرعتی خیره کننده 142 شهر میهنمان را فرا گرفت. این قیام نشان داد که جامعه ایران لبریز از یک نارضایتی انفجاری است. نشان داد که این رژیم ضعیفتر از آن است که تصور میشد. نشان داد که انبوه پولهایی که بعد از برجام به جیب آخوندها سرازیر شد نتوانست بی‌ثباتی این رژیم را مهار کند و قیام ایران نشان داد که مردم ایران از هر 2 جناح این رژیم بیزارند و سرنگونی تمامیت این رژیم را می‌خواهند. قیام
ایران برخاسته از 3 تغییر بزرگ است. اول اینکه دیوار ترس در شهرهای ایران شکاف برداشته است. یک ویژگی جوانان قیام کننده تحور و شجاعت آنهاست که در هر صحنه، در هر فیلم و در هر عکس میتوان آن را به خوبی دید. و این آخوندها هستند که حالا از ترس بر خود میلرزند. دوم اینکه افسانه قدرتمندی سپاه پاسداران خامنه‌ای بالکل باطل شد. این نیروی اهریمنی البته جنایتکار است، اما در برابر نیروی آزادیخواهی مردم ایران مات می شود. از این رو نتوانست از شروع قیام جلوگیری کند و مهمتر این که نتوانست مانع گسترش قیام ها شود. و سوم این که یک نیروی نوجو، رزماور، آزادیخواه و برابری طلب از قلب شهرهای رنج دیده ایران سر برداشت. این جنبش نشان داد که جامعه ایران از درون خود نیرویی برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه دارد. خامنه‌ای در سخنرانی 19 دی خود گفت، یعنی درست 12 روز بعد از شروع قیام، این قضایا سازماندهی شده بود و سازمان مجاهدین آن را به اجرا درآورد. او گفت مجاهدین از ماه‌ها قبل آماده بودند و رسانه‌های مجاهدین برای آن فراخوان داده بودند. و باز او گفت در رأس مثلثی که قیام را برانگیخته مجاهدین قرار دارند و 2 رأس دیگر را به قدرت‌های خارجی نسبت داد. اما مثلث حقیقی قیام چیز دیگری است. در مثلث قیام در یک رأس سازمان مجاهدین قرار دارد و این مقاومت با همه ابعاد و بزرگی آن. رأس دیگر پوسیدگی رژیم است که دیگر قادر به ادامه حکومت نیست و رأس دیگر نارضایتی انفجاری مردمی است که دیگر این رژیم را تحمل نمی کنند. بله، این قیام تجسم اراده ملت ایران است و از یک پایداری بزرگ تاریخی برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه الهام گرفته است. قیام ایران همچنین بسیاری پندارها و فریبها برای حفظ رژیم را کنار زده است. از جمله اینکه این قیام برخاسته از درگیری جناح‌های درون این رژیم نیست. به عکس بر تابوت نمایش اصلاح طلبی میخ‌های بسیار محکمی کوبیده است. این قیام توطئه قدرت‌های خارجی نیست. به عکس سیاست مماشات دولت‌های غرب با استبداد دینی حاکم بر ایران را رسوا کرده است. قیام ایران البته از خشم عمومی علیه غارتگری آخوندها بسیار متأثر است و از فقر و بیکاری و فاصله طبقاتی انگیزه گرفته است، اما اعتراضی محدود به خواستهای معیشتی مردم ایران نیست، بلکه خیزشی است برای آزادی و برای حاکمیت مردم تا رفاه و عدالت اجتماعی را در سراسر ایران برقرار کند. این قیام عصیان کور و ناگهانی گرسنگان نیست. دیدید که در تظاهرات و اجتماعات در شهرهای سراسر ایران حتی یک مورد حمله به مغازه‌ها یا اموال مردم صورت نگرفت. هدف آنها مراکز سرکوب و مراکز چپاول رژیم بوده است. رژیمی که به ضرب اعدام و دستگیری و شکنجه تا به حال توانسته برپا بماند. قیام ایران علیه استبداد مذهبی
و فریب و دروغ تحت نام اسلام است. از این نظر آغازگر بهار حقیقی تمام ملت‌های منطقه برای به زیر کشیدن بنیادگرایی و همچنین بشارتی برای تمام جهان است. این قیام حرکتی از روی ناامیدی نیست، به عکس از سرشارترین امیدها برای یک تغییر بنیادی در ایران جوشیده است. آری، ظلمت ناباوری و تردید به پایان خود رسیده است. حالا بامداد یقین و ایمان به پیروزی است. حرف این قیام ها همان است که مسعود گفت: به خلیفه ارتجا میگوییم 30 سال ولایت و سلطنت مطلقه با ارتزاق از جنگ‌های کویت و افغانستان و عراق و ارتزاق از مماشات و القاعده و داعش بس است. حالا دیگر بلند شو والا مردم از تخت ولایت بلندت میکنن و بر زمین میکوبند. دوستان عزیز، موضوع دیگری که باید در اینجا تاکید کنم این است که آخوندها نمیتوانند مانع فوران دوباره قیام ها شوند، زیرا آنها تنها به نهادهای سرکوبگر و منفور خود اتکا دارند و مهمترین مؤلفه های اقتدار خود برای به بند کشیدن جامعه را از دست داده اند. در نتیجه ادعای برخورداری از پایگاه اجتماعی و نمایش‌های انتخابات تقلبی دیگر بیفایده است. دعاوی حامیان خارجی آخوندها درباره حمایت محرومان از این رژیم دیگر برباد رفته است. امروز همان محرومان و همان زحمتکشان آخوندها را محاصره کرده اند. فریبکاری تحت نام اسلام دیگر حربه کارآمد برای این رژیم نیست، بلکه باید گفت که تأثیر معکوس دارد و قیام کنندگان به مظاهر دجالیت مذهبی آخوندها هم حمله کردند. به گفته مقامات رسمی در این مدت در این قیام ها دفاتر 60 تن از امامهای جمعه رژیم مورد حمله مردم قرار گرفته است. شیادی آخوندها که خودشون رو مدافع مستضعفان معرفی می‌کردند دیگر به کلی رسوا شده است. امروز همان مستضعفان هستند که در خیابان‌ها فریاد می‌کشند ملت گدایی می‌کند، آقا خدایی می‌کند. سیاست انکار خواستها و اعتراضهای مردم شکست خورده است. امروز سران رژیم ناچار شده اند به بخشی از مطالبات مردم اعتراف کنند و سرانجام این که سیاست تکذیب ریشه های عمیق مجاهدین در جامعه ایران به بنبست رسیده است و بالاترین سران رژیم از خامنه‌ای تا روحانی و خاتمی به نقش آفرینی این جنبش و این مقاومت در پیشبرد قیام‌ها و تأثیر آرمان و شعار آنها اعتراف می‌کنند. در اوج قیام‌های سال 57 دیکتاتوری فاسد شاه در برابر پیام‌های قیام کنندگان مات شده بود. حالا ولایت فقیه نیز مهمترین سلاح‌ها و سپرهای شیادانه خود را از دست داده است. میخواهم نتیجه بگیرم که از این پس دیگر نه جامعه ایران
به شرایط قبل از شروع قیام ها برمیگردد و نه رژیم ولایت فقیه قادر است تعادل قبلی را به دست بیاورد. دیگر هرگز نخواهد توانست به تعادل قبلی خود بازگردد. به این معنی که هم مبارزه میان مردم ایران و رژیم حاکم شدت میگیرد و هم جنگ جناح‌های درونی این رژیم عمیق و عمیق‌تر خواهد شد. خامنه‌ای هم در سخنرانی اخیر خودش به استمرار قیام‌ها اذعان کرد و گفت این نبرد ملت با ضد ملت، نبرد ایران با ضد ایران و نبرد اسلام با ضد اسلام است که از این پس نیز ادامه خواهد داشت. اینا حرفهای خامنه‌ای بود. اما ما میگوییم نبرد ملت ما و نبرد ایران ما با ضد تمام عیار ایران و ایرانی، یعنی رژیم ولایت فقیه، ادامه خواهد داشت. ایستادگی در قتل عام سال 67، پایداری در اشرف و لیبرتی با شهیدان و مجروحان بسیار و فداکاری امروز جوانان ما در خیابانها امتداد همین نبرد است و سرانجام این ملت ایران است که بر استبداد مذهبی پیروز خواهد شد و آن روز سرنگونی این رژیم را مردم ایران و همه حامیان مردم ایران جشن خواهند گرفت. دوستان گرامی، حضار محترم، موضوع دیگری که باید روی اون تاکید کنم نقش تعیین کننده این آلترناتیو است. در این نبرد سرمایه بزرگ پیشروی قیام وجود یک آلترناتیو دموکراتیک است که آمال آزادی خواهانه مردم ایران را به خوبی نمایندگی می کند. این جایگزین ریشه در مبارزات آزادی خواهانه مردم ایران در انقلاب مشروطیت دارد. این جایگزین وارث اصیل‌ترین سنت‌ها و ارزش‌های نهضت ملی شدن نفت به رهبری دکتر مصدق و همچنین انقلاب ضد سلطنتی است و در تکامل خود به شورای ملی مقاومت، یعنی این دیرپاترین ائتلاف سیاسی تاریخ ایران، رسیده است. این جایگزین به پایداری طولانی و همه جانبه نسلی از مجاهدان و پیشتازان آزادی متکی است که همواره برای فداکاری و از خودگذشتگی آماده اند و در رأس آن رهبر مقاومت مسعود قرار دارد که این جایگزین را برای دفاع از خواستهای دموکراتیک مردم ایران و برای کسب آزادی و دموکراسی پیریزی کرده و آن را در شرایط بسیار بسیار حساس و طوفانی به پیش برده و میبرد. دوستان عزیز، برنامه و خواستهای ما برای ایران فردا فریاد مشترک قیام آفرینان در شهرهای سراسر ایران است. بر پایه یک جمهوری بر اساس آزادی، دموکراسی و برابری، یک جمهوری بر مبنای جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد و مشارکت برابر زنان در رهبری سیاسی جامعه، خودمختاری ملیت‌های گوناگون ایران در چارچوب وحدت کشور، کثرت‌گرایی، لغو حکم اعدام و برخورداری همگان از فرصت‌های برابر اقتصادی. پس به هموطنان عزیزم، به ویژه به قیام آفرینان در سراسر ایران باید بگویم که خیزش دلیرانه شما اثبات کرد که 1000 کانون شورشی و نبرد پاسخ صحیح به شرایط جوشان ایران و همچنین
آمادگی جامعه برای قیام هاست. قبل از این در شعبده انتخابات رژیم با رسوا کردن رئیسی جلاد همین استراتژی را شما اثبات کردید. در کمک به هموطنانمان در زلزله استان کرمانشاه و یا در سایر فعالیت‌های خود درستی و آینده‌داری این مسیر را نشان دادید. و همچنان که 2 سال پیش در گردهمایی سالانه مقاومت گفتم، پرسشی نیست که حکومت ولایت فقیه در شرایط سرنگونی هست یا نه. پرسش این است که از چه راههایی میتوان زودتر به این هدف، یعنی به سرنگونی این رژیم رسید. و پاسخ ما بر پایه 1000 اشرف، یعنی 1000 کانون شورشی علیه استبداد مذهبی است. 1000 اشرف یعنی توانهای سرکوب شده را احیا کردن، بیشماران پراکنده را گرد آوردن و ذهنها و قلبها را از این امید بارور کردن که به زیر کشیدن دیو ممکن است. آری، به زیر کشیدن دیو ممکن است و میتوان و باید. و باز خطابم به شما جوانان قیام آفرین، دختران و پسران عزیزم و دلیرم در سراسر ایران می باشد که نشان دادید که زیر فشار یک سرکوب سنگین و ضد بشری می توان قیام ها را شعله ورتر و شعله ورتر کرد. سرعت شما در گسترش قیام ها بر سپاه پاسداران و مزدوران رژیم پیشی گرفت و شجاعت و دلیری شما نیروی ارعاب رژیم را باطل کرد و عزم و اراده شما ناباوری و تردید، آن هم تردیدی که آخوندها حاکم کرده اند، را از میان برد. حالا همین توانایی تضمین ادامه نبرد شماست. شما رمز پیروزی و آزادی را یافته اید. رمز پیروزی گسترش و ادامه قیام‌ها، اعتصاب‌ها و تحصن‌هاست. هیچ شلاق و شکنجه و گلوله‌ای قادر نیست با نیروی امید و باور شما مقابله کند. در برابر شما وقتی که سازمان یافته و متحد هستید، رژیم ولایت فقیه محکوم به سقوط و نابودی است و یک جامعه آزاد و دموکراتیک دست یافتنی است. و مردم ما از ملل متحد و همه دولت‌ها می‌خواهند که رژیم آخوندی را برای آزادی دستگیر شدگان قیام‌های اخیر و همچنین پاسخگویی در مورد ناپدید شدگان تحت فشار قرار دهند. ملل متحد باید یک کمیسیون تحقیق درباره بازداشت‌های خودسرانه هزاران نفر، همچنین کشتار زندانیان قیام در زیر شکنجه تشکیل دهد. از ایرانیان و اشرف نشانها در سراسر جهان می‌خواهم با تمام قوا برای آزادی جوانان قیام آفرین تلاش کنند. بله، ما از پا نخواهیم نشست، ما آرام نخواهیم گرفت تا روزی که فرزندانمان از شکنجهگاه‌های خامنه‌ای آزاد شوند. و میخواهم اینجا تأکید کنم که مردم ما انتظار دارند که دولت‌های جهان روابطشان را با رژیم آخوندی قطع کنند. مردم ایران از همه دولت‌ها و شرکت‌ها میخواهند که معاملات خود را با سپاه پاسداران که در حال شکنجه
و کشتار قیام کنندگان است متوقف کنند. و از ملل متحد و همه جهان میخواهم که مبارزه مردم ایران را برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه به رسمیت بشناسند. این حق شجاعانی است که در خط مقدم نبرد با رژیمی ایستاده اند که تهدید صلح و امنیت منطقه و جهان است. پس همه جهان را به یاری قیام ایران و مردم ایران فرا می‌خوانم. از همه شما متشکرم.